توی این سوال یک قطعه‌ای داده شده که به این شکل تحت نیرو قرار گرفته، تحت خمش، و میگه اگر که سطح مقطعهای اینها ابعادش باشه 1/2 یا نیم اینچ در نیم اینچ، ولی یکی به شکل مربع باشه، یکی به شکل لوزی، اگر تنش مجاز 15,000 PSI باشه، ماکسیموم نیرویی که میتونیم وارد کنیم به این دوتا قطعه چقدر هست؟ در از دوتا قطعه شبیه هم هستن، فقط از لحاظ سطح مقطع شکل سطح مقطعشون متفاوت هست. خب وقتی که ما نیرو رو داریم وارد میکنیم، سطح مقطعی که دچار خمش میشه یا ماکسیموم تنش بهش وارد میشه اینجا هست، این قسمت هست. خب این قسمت رو اگر ما نگاه بکنیم، سطح مقطعش رو ببینیم، اولا به خاطر نیرو تحت فشار قرار میگیره، ثانیاً به خاطر گشتاور قسمت بالایی تحت فشار قرار میگیره و قسمت پایینی تحت کشش، یعنی یه همچین گشتاوری به این دوتا سطح مقطع وارد میشه. پس این دوتا سطح مقطع هم نیرو دارن، نیروی فشاری، و هم گشتاور دارن. خب این گشتاور باعث میشه قسمت بالا تحت فشار قرار بگیره. پس قسمت بالای هر دوتا سطح مقطع به خاطر نیرو تحت فشار قرار میگیره، به خاطر گشتاور هم تحت فشار قرار میگیره. خب به خاطر نیرو اول بریم حساب کنیم. به خاطر نیرو اگر تحت فشار قرار بگیره، سیگما مساوی پی به آ، مقدار نیرو رو به ما، مقدار تنش رو به ما میده. خب سیگما میشود پی به آ، پی رو نداریم، تقسیم بر آ، مساحت رو داریم نیم اینچ ضرب در نیم اینچ، پس میشود 4 پی. مقدار تنشی که به خاطر نیرو به این سطح مقطع وارد میشود 4 پی. خب حالا بریم سراغ گشتاور. برای گشتاور توی قسمت آ سیگمای ناشی از بندینگ یا خمش. خب اولا خمش رو پیدا بکنیم. خمشی که به گشتاور به سطح مقطع وارد میشه نیرو ضرب در بازو، یعنی پی ضرب در فاصله تا مرکز سطح، یعنی همین 1 اینچ، پی ضرب در 1. پس مقدار گشتاور می شود از لحاظ مقداری برابر با پی. خب حالا بریم سراغ خمش تو قسمت آ. سیگما برابر با ام سی آیو. گشتاور چقدر هست؟ پی. سی چقدره؟ خب فاصله نقطه‌ای که تنش رو میخوام یا دورترین نقطه تا تار خنثی. اگر ابعاد این مربع بوده نیم اینچ در نیم اینچ، پس سی می شود نیم دوم. این سی تقسیم بر آی مومان اینرسی. مومان اینرسی می شود 1/12. خب 12ش میره توی صورت، چون دور در دور نزدیک در نزدیک میکنیم. 1/12 عرض این مربع ضرب در ارتفاعش به توان 3. پس میشه پی ضرب در نیم ضرب در 12 تقسیم بر 2 ضرب در نیم به توان 3. خب اگر این مقدار رو حساب بکنیم، تقریبا میشود 48 پی. خب الان برای شکل آ ما یک تنش فشاری به خاطر نیرو داریم و یک تنش فشاری به خاطر گشتاور خمشی داریم. خب پس برای آ من میتونم بنویسم سیگمای آ برابر با 4 پی به اضافه 48 پی که میشود 52 پی. خب تنش مجاز توی این قطعه چقدر بوده؟ 15,000 بوده. پس میذارم 15,000 برابر با 52 پی و نیرو اینجوری به دست میاد. نیرو میشود 288.5 پوند. این میشه نیروی مجازی که برای قسمت آ لازم داریم. برای قسمت بی به چه شکلی هست؟ قسمت بی هم سیگمای بندینگش رو حساب کنیم. سیگما می شود ام که اممون برابر با پی بود ضرب در سی. خب من یه مستطیل لوزی بزرگتر بکشم، اینم گشتاور. سی می شود فاصله دورترین نقطه تا تار خنثی، این مقدار. خب اگر ضلع مربع نیم اینچ باشه، این فاصله میشه نصف نیم اینچ ضرب در رادیکال 2. پس می شود برابر با نیم رادیکال 2 دوم، نصف قطر مربع هست. این می شود سی ما توی عبارت ام سی آیو، نصف ضرب در رادیکال 2 دوم. خب تقسیم بر آی مومان اینرسی. مومان اینرسی این سطح چقدر هست؟ مومان اینرسی یه مثلث حول لبش، آی مثلث حول لبش می شود
1/12 اگر این رو اسمشو بذاریم B ضرب در H3 1/12 BH3 مانیسه یک مثلث حول لبش. خب اینجا ما دو تا مثلث داریم، یه مثلث بالا یه مثلث پایین، پس دو تا از این مومنت اینرسیا خواهیم داشت. پس من می نویسم تقسیم بر به جای آی میذارم 2 تا. خب 1/12 2 تا 1/12. خب عرض این مثلث یا این طول B چقدر هست؟ طول B مثلث اگر اضلاعش نیم بوده پس این طول می شود رادیکال 2 ضرب در نیم، رادیکال 2 ضرب در نیم ضرب در. خب ارتفاعش هم می شود رادیکال 2 دوم ضرب در نیم، پس میشه ضرب در نیم به توان 3 ضرب در رادیکال 2 به توان 3 تقسیم بر 2 به توان 3 که می شود 8 و میاد توی صورت قرار میگیره دیگه، دور در دور نزدیک در نزدیک میشه. خب حالا میتونیم ساده کنیم. من به جای این رادیکال 2 به توان 3 میذارم 2 رادیکال 2. خب حالا بریم ساده بکنیم. یه نیم از صورت ساده میکنیم، یکی از مخرج، یه رادیکال 2 اینجا داریم، یه رادیکال 2 توی مخرج داریم. 2 4 و 8 رو میتونیم با این 8 ساده بکنیم، میشه 12 تقسیم بر رادیکال 2 نیم به توان 3. اگر این مقدار رو حساب بکنیم مقدارش میشود میشه 67.9 پی. خب حالا برای قسمت B سیگمای نقطه سیگمای در اصل B ما یه دونه 4P فشاری داریم، یه دونه 67.9 پی هم فشاری داریم که جمع این دوتا میشه 71.9 پی و ضمناً تنش مجاز رو داشتیم 15,000 تا، پس 15,000 برابر با 71.9 پی. میتونیم از این رابطه مقدار پی رو برای قطعه بی حساب کنیم. مقدار پی میشود 208 پوند. پس مقدار پی برای شکل A و مقدار پی برای شکل B مقدار مجازشون به دست اومد.